ver, ¿qué? از داخل میکنم Leyla ikinci.
نفر شما چند تا شد؟ 5 تا 2 تا زیادی هم نیست کل مغازه 59,000 تومان، بچگونه زنونه هر چیز بخرید مغازه 59,000 تومان، بلوزه زنونه، شلوار زنونه، شلوار افریقایی زنونه 59,000 تومان. بچگونه شلوارک بچگونه برو بخر برو بابا برای 4 تا هستی برم دیگه فکر نکنم تقریبا تا چند دقیقی بود 40 دقیقه 40 دقیقه یه ساعت داداش میترسم این چیزی نشه گردنم